مرحله پوست انداختن ساز کمانچست. اول چسب میزنیم، پوستمون رو قبلا خیس میکنیم، یه روزنامه خشکش میکنیم پوستو. به این صورت کم دستمون میزنیم توشو، کم گود میکنیم. بعد با پشت یا قیچی یا چاقو یا کاتر لباشو صاف میکنیم، چسب زیرشو میدیم بیرون، خیلی نه ولی اینقدر که صاف بشه. هر چند ثانیه یه بارم روش خیس میکنیم که پوست سریع خشک نشه تا دورش بگیره. حاشیه کمانچه معمولا چوب گردو استفاده میکنن یا راش. این دوش هم دنب حسبه، حالا سفیدش هست، مشکیش هم هست که مشکی صداش بهتره. بندی هم داره اینجا که معمولا تصمه هست، شرمه مثل جای دسته. این صورت هم گرفتیم.